ببین این شهر فقط توی فیلم ها نیست، واقعیه و الان داره آروم آروم غرق میشه. اسمش ونیزه توی ایتالیا، شهری که روی آب ساخته شده ولی مشکل اینجاست هر سال چند سانتی متر پایین تر میره. دانشمندان میگن فقط بالا اومدن آب دریا نیست، زیر زمین شهر هم داره فرو میریزه. ونیز توی 100 سال گذشته بیش از 25 سانتی متر پایین تر رفته. بعضی پیش بینی ها میگن تا آخر این قرن بخشایی از این شهر دیگه قابل زندگی نیست. دولت ایتالیا میلیاردها یورو خرج کرده تا با سدهای غول‌پیکر جلو آب رو بگیره، اما هنوز معلوم نیست کافی باشه یا نه. حالا سوال اینجاست، آیا ونیز نجات پیدا میکنه یا تبدیل میشه به اولین شهر معروفی که تاریخ فقط اسمش رو به یاد داره؟